السلام علیکم دوستا، امید منم که خوب باشین، هر جای باشین خوشحال باشین. دوستای گل ما دوستا باز یک برنامه کور جور کده رایی بخیر سن طرفی آبشار دیگه. دوستا تا آخر برنامه قد از ما باشین. تو این برنامه خوش آمد، لایک و سابسکرایب ضرور کنین. دوستا یک گپ دیگه زیاد رفته بود، ما گفتنم نه، خصوصا برای از او دوستا که نو یوتیوب چینل جور کده یک بسیار اهم پیغام است. دوستا بخیر در ٹھکانه که رسیدم یه هم پیغام را از شما شیر منم. فی الحال دوستا ما رفتم ما پس مندم. دوستا یعنی شهر کویته است، یعنی طرف دیگه پس انزی کو مری آباد است. بسیار خوب نظاره است دیگه، یعنی رای کوتل است که رایی بخیر سن طرف کوتل. دوستا ما در پس کوتل رسیدی، ناشته صبح تیار کرده رایی رضا دیگه. ماشاءالله مردمان زیاده اینا بخیر ممنوع که ریس زده نمونه دیگه، یعنی کوتل است. این دوستا ناشته ما تیار شد، برای بچه ناشته کرده رایی ناشته کردی بخیر می طرفیش ماری سن طرف آبشار کسی کوتل دروش سه درجه گرمی ما ناشته ناشته ما کسیم کردن نظم خود من میشیم من ناشته من بخیر ماری پیش. دوستای نالی ما در سامانه جمع کرده رایی تیاری داره که بر سن طرف آبشار. دوستا در سامانه جمع کرده رایی آقا رضا داره و اینا کجا رایی است. آقا قربان گرمی زیاد شده که خودتون رفته شده آن گرمی شده برای از من میگم گرمی دیگه مردم مردم یعنی پس کوتل است. شام تمام رفت، یعنی عزت الله از بنا یک گروه کننده اینا دوستا رایی هستن بخیر دیگه. نزدیک انجیر دره رسیده نه رمضان خان منده خونش ده توک منده نشده و بچه شاک نیه اول نه دفعیه
اینا تازه رسیده. ما زناک در پیش رسیدم. زبردست بعد خالشم چیه دیگه؟ این دوستا ما در ٹھکانه رسیدی. کیچ رمضان هم بسیار گرنگ بود. بیچاره کلو منده کده. یعنی بشش وقت گرنگ نیه. سبوک از این. خان خود کیچ از نورده قطعه. دیگه دوستا هم پس منده. وانا درو ماین. یعنی ٹھکانه مرایی بودی افشار. از افشار که دنی بهتر است در نظر من. یعنی جنی خان از پسی گوڑی راییه. اونگا گوڑی رو بگرم. یعنی دیگه دوستان آمادک بخیر. آقای نبی رسیدی بخیر؟ آه. یعنی رضا خانم رسید. درو میڑا رواز که داریم نه خواهر کنه که آرام کنه. اینی دنیا ہے. از خانه پشت قدمه را اینی جوار منه. آقا قربان منداش ده درو. اگر می جای نمیرسید ما میشتیم باید پیدا کنیم بس ما. نه. اون آقای نبی یک دانه گوڑی رو گیر کده. اینا نه خیلی گیر کده. اینا نسیل کنه. رزگی خدا کنه را. اینا نه درو مانجر درو واسه برای. اینا باید. یک دانه گوڑی آواز کنه. یا. رزگی خدا کنه. یارا چی بودم. اینی ٹھکانه ہے. ماشاءالله. این نرم بازری انداختن. هر کس بغیر میدم کسا آرام میتونه. اینا گوڑی رم دیل داده. رزگی فول رزگی خیال بود. جایی چیه دیگه؟ اینا دیل داده. و بچه او تو گوڑی آوار پارانک نخان بلده بچه مبرم. یه نه آقای نبی قربان دارم. گوشتار سرخ کده رایه. دیگه کسته. رضا. پیاز قیله کده رایه. ای رمضان چی کار؟ آقای رمضان اون چی قرار دراز منده. پیر مخته دارم. ما خود منی چوبارن جمع کردم اردم بلده زنه. روح نگی از اولش دارم. اینا تمام ما جمع کردم. اداره اورا اگه شابی قزیر رفته زحمت ده و خدا خور از گونگو رفته ایر چوبار ورده. والا. خود دیگه اینا چی بگم دیگه. شکر نمونن نه. بعد مر اینا کس هیچ کار توش نده. تو قرار بشی ما دیگ منی. اینی تشته. یعنی رمضان هم خاشا جمع کرده بلده چای. رمضان از کجا جمع کردی آوردی؟ از پیش چوبای خوش زیاد است اونجا. ها. بوبر بلند دیگهش بنداز دیگه. ماشاءالله ترکیش خوب برابر شده یار. لیمون پیش عبدالمی ده. غیرم لیمو را. درو کس پیش درو کس رو رزق داری.
عبدالمید بخش سلاده हाँ कोतल ज्यादा से ज्यादा एकदम है عبدالمید خوش داری بکی اینی بنیم چیز باید بود تصفیه شده تصفیه کنم اکشن نفاش بودی کنایی بکنی های और रमजान जान मजा कदक والله برنامه کسا بسیار کیف کرده از این خاطرم کیف کرده که اول برنامه از مو کسا این قضیه خسر نمیرد از خاطر گرمین بوده دیگه کسا بایی برنامه که این نفس خاطر از این سر مزه کرد از خاطر خانم مزه کرد نه بالکل این اول نه د فیسبوک نه نم دی آقای خان دیگه دی جگه نم ده دیگه اگر هم دم تا پس اینجا کوتل را زیارت را جگه رم ده لیکن اینجا شیله در از خاطر سن طرفای دلی بله کشتاکی مورا نه دیر جگه نم ده خلاصه زیارت خو رفته چند زیارت رفته چند دفعه چکر رفته دیگه ماشاءالله کسا برنامه ناشته رم کسا مود اونجا پس کوتل کدی نان را میچ کدی خدا دست زیر زار در نکنه و جلوی نبی ماشاءالله بسیار زحمت کرد ولی کڑائی خوب مزدار کڑائی پخته کرده بود تو بازمی دو سر مو میل بگی که بایی موسمی کوسته باید اگر کسایی که میخواد کسایی که صحت خیال چی بله در هفته یک روز کس لازم مقصدیم باید بر کنه که این طرفا باید بر شونه اگر این قضرای دور گمده نمیتونه بشه هم سر تا کوتل بایم سایه کوتل بایم سایه مطلب هم یک ذهنی هم جسمانی کس طور پر کس بخشش خوب میشه بالکل او خو آقای عبدالمید یار یک قصه مکدی گاه کس به درباره از یوتیوب چینل خو امیر میگفت که وارنینگ لګیده نه اس خاطر چیز وارنینگ لګیده بود اگر امیر کم د تفصیل بگی تاکي بخشه زو نو یوتیوبرا کسا لکه نو چینل واس کده دیگه بخشه از کم مفید میشه مطلب فایده‌مند میشه که آدم احتیاط کنه بالکل امی سر کس دم را ما قدوسا کردم ما گفتم بخیر د ټکانه رسیدم د تفصیل کس بخیر ما امی گبر قد شما شعر من خوب شد یادم دادی قصه تقریبا دا ما پیش نه ما یک نادانسته ویدیو خبر نبودم دیگه ما صرف و صرف همین چیز سوچ میکردم واچاورم بالشونه دیگه کس یعنی تا ویدیو مرکز مردم توخ کنه آنکه یک ویو ملاوشونه بزینال تقریبا د 27 اگست 2025 برز از طرف یوتیوب وارنینگ آمده مونتایزیشن مرم بند کرده بس دیگه اینالی تاسه ماره کس از من امی وارنینگ میچله سه ماه بعد امکان داره که دوباره کس وارنینگ ختم شده سه ماه بعد با امید خدا امکان داشته شنه بس مصیبت این است که اینا مثال از طرف یوتیوب اگر وارنینگ آمده بس از بعد دیگه دفعه وارنینگ نمایست شاید ما اگر دوباره غلطی کردی نه غلطی چیه اینا تو ویدیو مردم را استعمال کردی میوزیک مردم را استعمال کردی که د پس پشت ویدیو خو نمیندازی میوزیک بک‌گراند تمام چک میشه نه تمام چک میشه ویدیو باید ویدیو خود کنی ویدیو خود باشه دیگه ویدیو بالکل است دیگه ویدیو کس دیگه تو استعمال نمیتونی بس چیز اساس واری صحیح مگه شد بس از بعد اکتا چینل تو بند منه دیگه بس چانسیز ختم دیگه چانسیز ختم است من دوستار امیر گفتنی بودم که مطلب می بله از ما تیر شده ما که یعنی تجربه کردم نه کوشش امیر کنن که ویدیو کس استعمال نکنه دیگه میوزیک کس استعمال نکنه هر چیز مونه از خود کنه تاکه از ما وری چینل از اونا وارنینگ نیا خدا نخواسته استراک نیا سالا اونا مهنت مونن که انزی یوتیوب یک لقمه نان بخورن یک سوال دیگه دارم
همین یوتیوب تقریبا چقدر زیر میشه چقدر سام میشه که تو این چینل رو واس کردی تقریبا 2 سال میشه. 2 سال مهنت سوسم دیگه در یک ویدیو کس ضایع شد دیگه سم ضایع شد. او مو دیس دعا سے تمامی زمین کا سمی والا کم ده از پیشم کا جگت می ماد ویدیو ها جوړ مکدي چینل خو امید دعا می خدا کنه جلد از جلد کس به می وارنینگ از ختم شنه واپس می یوتیوب سو واپس می چینل تو بحال شنه تاکه یک بسیار خوب چیز است معلوماتی چیز است بالکل بخشه مردم که بسیار مفید است که مردم مایا هم ویدیو کس بنه موبایل خطوب نه در جای باشه تسم کنه آدما کی جگه هم ده هم بچای کویتا کس ازش کم ده اینجی اونا کس یک یادش دوباره واپس سازم بالکل مو می ویدیو چینل که جوړ د صرف اور صرف د حساب تفریحی نه خدا نه خاصه کدام چیز باشه غلط ویدیو اپلود کنی چیز کنی نه هیچ چیز نه بود نه ما میرن دو سار مگم همیشه کوشش کنیم که هر چیز موش از خودمون باشد اگر ویدیو یا اگر میوزیک است خوب در امید برای تشکر زیاد از معلوماتو بازنی مردم کس همین ویدیو رو توغمونه ان شاء الله يركي بين نخدم الشانل خو سمان یک درس عبرت ده که ما زنام سبق قسم مثلا احتیاط لازمی کنه باید بالکل اگر کسای می خواهی چینل خو زیاد فالو کنه پیش ببره مطلب کامیاب شنه در زو کسا مطلب بسیار زیاد احتیاط کنه بالکل زیاد آقای عبدالحمید سلامت باشه جور باشه دوستا امید منم که امزی پروگرام از ما خوش ممده باشه دویم دیگه کمی معلوماتی چیزار که ما شمار دادم امزی کس یک درس عبرت بگیرین برنامه از خودان ما امروز دمینج ختم منی تا برنامه آینده را خدا حافظ ناصر شما دیگه برادرای یک چیز دیگه است اگر ویدیو خوش آمد لایک و سابسکرایب ضرور کنین دیگه کامنت هم ضرور کنین تا که ما بلده شما کس مطابق فرمایش کدام ویدیو جور کنیم خدا حافظ